درود به دوره آموزشی مبارزه خیابانی یا بوکس خیابانی جاویدان خوش اومدید. در ابتدا ازتون میخوام که با حوصله به توضیحاتی که در ابتدای این ویدیو خدمتتون عرض میکنم به خوبی گوش بدید تا از این دوره آموزشی به خوبی نتیجه بگیرید و بعد از توضیحات میریم سراغ آموزش گارد، فنر زدن و انتقال وزن که توی این قسمت انتخابشون کردم که بهتون آموزش بدم. خب اول با معرفی خودم شروع میکنم. من محمد امین جوکار هستم، مربی چند رشته رزمی و دفاع شخصی. توی رشته‌های مختلف رزمی قهرمانی از شهرستانی دارم تا قهرمان کشوری. یک استایلی ابداع کردم ویژه دفاع شخصی که ترکیبی از چندین رشته رزمی که کار کردم، اما بیشتر توی این استایل از بوکس، کیوکوشین کاراته و دفاع شخصی استفاده کردم که همونطور که ابتدای ویدیو گفتم اسمش رو گذاشتیم مبارزه خیابانی یا بوکس خیابانی جاویدان. این استایل به شدت کاربردی در دفاع شخصی و با توجه به تجربیاتی که توی سالهایی که رزمی کار کردم، حدود 22 سال تجربه دارم. آنالیز درگیری‌های مختلف، درگیری‌هایی که خودم داخلشون حضور داشتم، بهتون قول میدم که یکی از کاربردی ترین استایل‌های دفاع شخصی که میتونید یاد بگیرید. بسیار ساده اما بسیار کاربردی. اگر بخوام برای میزان کاربردی بودن این استایل یا سبکی که میخوام بهتون آموزش بدم مثالی بزنم، باید بهتون بگم که خیلی به روش آموزش هنرهای رزمی و دفاع شخصی به نیروهای ویژه نظامی شبیه. یعنی برای نیروهای ویژه نظامی از این نوع استایل مبارزه خیابونی استفاده میکنن که بتونن توی شرایط مختلف از جمله درگیری‌های حالا یک نفره چند نفره هم از خودشون محافظت کنن، هم بتونن اون شخص رو از کار بندازن. برای یادگیری فنونی که توی این دوره آموزش دادم شما هیچ سابقه رزمی نیاز نیست که داشته باشید، هیچ پیش نیازی نداره. آموزش ها از سطح صفر و حتی اگر 1 ساعت هیچ رشته رزمی یا رشته ورزشی کار نکرده باشید میتونید به خوبی با این دوره یاد بگیرید و مسلط بشید به مهارت بالا برسید. در این دوره ضربه های دست رو به خوبی کار میکنیم، ویژه دفاع شخصی، ویژه مبارزه خیابونی، ضربه های پا رو هم همینطور و یک سری تکنیک های پرتابی و تکنیک های روی درگیری روی زمین یا همون خاک رو هم کار میکنیم. بیش از 80 تا 90% حرکت ها رو میتونید بدون یار تمرینی، بدون تجهیزاتی یاد بگیرید. فقط کافیه که به خوبی با دوره تمرین کنید، به جزئیات توجه کنید و حالا اون مقداری از حرکتام که میمونه که شما به تجهیزات نیاز دارید یا به یار تمرینی نیاز دارید، هر وقت که شرایطتون مناسب بود میتونید حالا با دوستتون، با خانواده تمرین بکنید یا حالا هر وقت تونستید کیسه بوکس گرفتید باهاش تمرین بکنید. حالا اگر با دوستتون تمرین ها رو انجام بدید میتونید از میت استفاده بکنید و برای هم میت بگیرید و با میت تمرین بکنید. یا حالا اگر هیچ کدوم از اینا رو هم نداشتید به صورت سایه زنی تمرین کنید. فقط اگر واقعاً میخواید یاد بگیرید، به مهارت برسید، این هنر رو یاد بگیرید، 3 تا کار هست که ازتون میخوام حتما انجام بدید. کار اولی که ازتون میخوام صبوری کردن و حوصله به خرج دادنه. خیلی مهمه این موضوع. اگر صبوری نکنید، اگر آموزش ها رو ریز به ریز نبینید، اگر به جزئیات توجه نکنید، هیچ نتیجه‌ای نمیگیرید و وقتتون هم با دوره هدر ندید. ازتون میخوام که به این دوره آموزشی به چشم محتواهای خنده‌دار و حالا دوربین مخفی و سرگرمی نگاه نکنید. به این دوره آموزشی به چشم یک باشگاه رزمی، یک دوجو نگاه کنید. به چشم یک آموزشگاه نگاه کنید. فکر کنید رفتید باشگاه. شما اگر برید باشگاه حضوری باید کلی هزینه بکنی که مربی برات آموزش خصوصی بذاره که وقت داشته باشه براتون جزئیات رو توضیح بده، وگرنه توی آموزش عمومی توی باشگاه خیلی از چیزا رو به شما یاد نمیدن، فقط بهتون میگن اجرا بکن و به خاطر همینم خیلی وقتها توی کارتون ایراداتی به وجود میاد چون جزئیات رو نمیدونید که حالا هم میتونه باعث بشه نتیجه نگیرید، هم هیچ وقت کارتون حرفه‌ای به نظر نرسه و واقعا هم حرفه‌ای نباشه، چنین احتمال آسیبتون هم وجود داره. اما من توی این دوره آموزشی
با جزئیات ریز بریز همه چی رو بهتون آموزش میدم. فقط کافیه که صبوری کنی، حوصله به خرج بدی، آموزش ها رو ذره به ذره ببینی، حتی چند بار ببینی که به خوبی توی ذهنت بشینه و بتونی اجراشون بکنی توی تمرین و نتیجه عالی بگیری. سریع آموزش ها رو رد نکنی، یه سری جاهاشو مثلا اینطوری نباشه که نبینی، کامل جزئیات رو ببین. ممکنه یک نکته‌ای که من بهت توی آموزش گفتم رو شما بیای رد بکنی، نبینی و بری تمرین بکنی، توی کارت یه ایرادی بیفته، یک حالا مشکلی به وجود بیاد که در مرحله اول ممکنه مفاصلت مثلا آسیب ببینه، در مرحله دوم هر کاری میکنی که بخوای حرفه‌ای اجرا بکنی، عالی اجراش بکنی، مهارتت بیشتر بشه، میبینی نتیجه آنچنانی نمیگیری. به خصوص که حالا دوره برای اینه که شما یاد بگیری توی خیابون چجوری از خودت محافظت کنی. اونجا اگر یه اشتباه بکنی امکان آسیب دیدن از سمت مهاجم وجود داره. و موضوع بعدی اینه که شما کلا استایل دیگه به هم میریزه. حالا این نکته‌ای که شما ممکنه توی این آموزش‌ها بهش توجه نکرده باشی و این مشکلات رو به وجود آورده باشه، اگر خودتون بخواید بهش برسید 5 سال طول بکشه، 10 سال طول بکشه. خیلی مهمه که به جزئیات به خوبی توجه کنید و صبوری کنید. کار دومی که ازتون میخوام انجام بدید اینه که برای تمرین کردنتون و آموزش دیدنتون یک زمان مشخص کنید، مثل زمان رفتن به باشگاه. حالا از 20 دقیقه تا 1 ساعت تایمش باشه، زمانش باشه و سعی کنید که هر روز باشه، اگر نشد یه روز در میون باشه، 3 جلسه در هفته باشه، حتی 2 جلسه در هفته باشه، ولی یک زمان مشخص براش بذارید. توی این تایم کار دیگه‌تون رو تعطیل کنید، توی این زمان فقط آموزش ببینید و تمرین کنید. مثلا 1 ساعت اگر گذاشتید، توی این 1 ساعت همون آموزش‌های جدیدی که می‌خواید رو ببینید، یا اگر آموزش‌ها رو مثلا امروز شما دیدید، روز بعد دیگه نیازی ندارید که حالا بهتر مرور بکنید، یک آموزش رو چند بار ببینید، هر بار قبل تمرینتون ببینید. مثلا امروز آموزش ضربه مشت با دست عقب رو یاد گرفتید و توی ذهنتون هست، فردا دیگه مثلا 1 ساعتش رو فقط تمرین بکنید. یا حالا اگر چند تا ضربه یاد گرفتید، چند تا ضربتون رو تمرین بکنید. حالا اگر مثلا باید یه آموزش جدید هم میدیدید و به اون تکنیکایی که دیدید مسلط شدید، آموزششون رو دیدید و یاد گرفتید، بیاید مثلا 20 دقیقه‌اش رو بذارید برای آموزش دیدن، 40 دقیقه بعد رو بذارید برای تمرین کردن. این حالا میزان تمرین کردنش و مدت زمانش دست خودتون با توجه به شرایطتون. فقط ازتون میخوام که زمان مشخص کنید برای تمرینتون و توی اون زمان فقط به یاد گرفتن از این دوره آموزشی و تمرین کردن بپردازید و به غیر از این کاری نکنید. تمرکزتون رو جای دیگه‌ای نذارید تا به خوبی نتیجه بگیرید. احساس کنید رفتید باشگاه و الان توی فضای باشگاه هستید، اینجا باید تمرین بکنید، اینجا باید یاد بگیرید. اینطوری بهش نگاه بکنید، اینطوری این دوره رو تصور کنید. کار سومی که ازتون میخوام انجام بدید اینه که با لایک کردن، نظر دادن و اشتراک گذاری این دوره آموزشی، این محتوا از ما حمایت کنید. اگر این کار رو انجام بدید باعث میشه که محتوای ما بازدید بیشتری داشته باشه و ما درآمد بیشتری داشته باشیم. وقتی من درآمد بیشتری داشته باشم، میتونم از کارهای دیگه‌ای که باعث درآمد من میشن، باعث میشن من درآمدم افزایش پیدا بکنه، بزنم و بیشتر وقت بذارم روی این دوره آموزشی، بیشتر در حالا زمینه‌های مختلف توی این دوره براتون آموزش بسازم. پس به حمایتتون نیاز دارم اگر میخواید که من واقعا بتونم 100% خودم رو براتون بذارم. وقتی به یک آموزشگاه رزمی برید برای یادگیری یکی از رشته‌های رزمی، توی بیشتر رشته‌ها اولین چیزی که به شما آموزش میدن گارده و هر سبکی هم گارد مخصوص خودش رو داره. حالا ابداع کنندش با توجه به چیزایی که توی ذهنش داشته، با توجه به تجربیاتی که داشته، یک گارد برای اون سبک طراحی کرده که اون رو به شما آموزش میدن. حالا گارد چیه؟ گارد توی رزمی به حالتی از قرار گرفتن دست و پا گفته میشه که مزایای زیادی داره، از جمله این که استقرار ما نسبت به حالت عادی که می ایستیم بهتر میشه، تعادلمون بیشتر میشه، میتونیم قدرت بیشتری اعمال کنیم، میتونیم از نیرومون بهتر استفاده بکنیم. مزیت بعدیش اینه که میتونیم در مقابل حمله های حریف یا مهاجم از نقاط مختلف بدنمون، به خصوص نقاط حساس بدنمون، بهتر
محافظت کنیم و احتمال آسیب دیدنمون بیاد پایین‌تر. مثلا از فکمون بهتر میتونیم محافظت کنیم، از کبدمون، از دنده هامون بهتر میتونیم محافظت کنیم. مزیت بعدی که داره اینه که اگر ما خواستیم حمله بکنیم میتونیم سریعتر حمله بکنیم، میتونیم ضربه های سنگین‌تری بزنیم، یعنی هم توی حمله هم توی دفاع عملکرد بهتری داشته باشیم. توی مقاومت کردن مثلا وقتی دارن شما رو هول میدن بهتر میتونید مقاومت کنید، وقتی با چند نفر درگیر شدید بهتر میتونید از خودتون مراقبت کنید و حالا اونها رو از کار بندازید یا درگیری رو مدیریت کنید. خب فهمیدیم گارد چیه. حالا ما از چه گاردی استفاده میکنیم؟ گاردی که من بهتون آموزش میدم ترکیبی از گارد چند سبک، از جمله بوکس، کیوکوشین و دفاع شخص. بریم شروع کنیم آموزش گارد رو از 0 تا 100. اولین چیزی که باید توی گارد یاد بگیرید محل قرار گرفتن و حالت پاهاست. توی گارد باید اول پاهاتون رو به اندازه عرض شونه‌تون باز کنید. عرض شونه میشه از اینجا تا اینجا. به همین اندازه حدوداً پاتون رو باز کنید. یکم کمتر بشه، یکم بیشتر، عیبی نداره. حالا اون پایتون که قوی‌تره، اون پایتون که بیشتر بهش مسلط هستید، مثلا من پاراستم. اگر شما هم پاراست بودید، همون پاتون رو به اندازه همون عرض شونه‌تون بذارید عقب‌تر. اگر پای چپتون قوی‌تر بود، پای چپتون رو به همون اندازه بذارید عقب‌تر. حالا پنجه پای جلومون، نوک پای جلومون به سمت هدف به صورت مستقیمه به این حالت. پنجه پای عقبمون توی حالت 45 درجه قرار میگیره. توی این حالت ببینید پای جلو مستقیم، پای عقب به نسبت روبرو 45 درجه میشه. این میشه 90، این میشه روبروی من. ما بین این دوتا میشه 45 درجه. از بغلم اجرا میکنم. ببینید پا به اندازه عرضشون باز میشه. حالا پایی که قوی تره به اندازه همون عرض شونه خودم میره عقب‌تر. حالا برای بعضی از افراد ممکنه این فاصله باید یکم کمتر باشه که بتونن حفظ تعادل بهتری داشته باشن، یکم، یا برای بعضی از افرادم یکم پاشون باید بازتر باشه. این رو یکم جلو عقب کنید پاتون رو. ببینید توی کدوم حالت تعادلتون بیشتره، استقرارتون بهتره، کاملا به پاهاتون مسلطید و تعادلتون خیلی خوبه، خیلی خوب میتونید اعمال نیرو بکنید. اون فاصله بین پاها مخصوص شماست. دیگه باید توی تمرینتون همیشه پاتون رو توی اون فاصله بذارید تا توی بدنتون جا بیفته، توی ناخودآگاهتون جا بیفته. وقتی توی شرایط واقعی قرار گرفتید پاتون توی همون فاصله قرار بگیره، دقیقاً بدون اینکه بخواید به پاهاتون نگاه بکنید و بتونید حالا ضربه ها رو اجرا بکنید، دفاع ها رو انجام بدید. برای پای دیگر من به همین شکله. حالا پا رو که گذاشتم عقب، گفتم پای عقبم میشه 45 درجه، این 90 درجه منه نسبت به روبرو، اینم که روبروی منه میشه 45 درجه. ما بین این دوتا اینجا میشه. خب حالا باید پای جلومون رو یکم خم کنیم. برای چی؟ برای وقتی که مهاجم به ما ضربه میزنه پای ما یک فضایی برای صاف شدن داشته باشه. یعنی ضربه که اومد فضا برای حرکت داشته باشیم. اگر پا صاف باشه، ضربه که بخوره امکان پاره شدن رباط و آسیب شدید زانومون هست. و موضوع بعدی که برای خم کردن پا وجود داره، دلیل بعدیش اینه که انرژی ذخیره شده داشته باشیم. وقتی پا رو خم میکنید انرژی توی عضلات پاتون ذخیره میشه و وقتی میخواید سریع حرکت بکنید میتونید بهتر عمل کنید. وقتی میخواید ضربه بزنید، این ضربه‌ای که میخواید اجرا کنید از این انرژی ذخیره شده استفاده میکنه و سنگین‌تر میشه. یه 5 درجه خیلی کم، این صافه، یکم خم. توی این حالت اگه پا چپ بودید، پای جلوتون میشه این پای یکم خم به این حال. خب این شد از حالت پاهای ما توی گارد. حالا اگر مثلا میخواستیم روی استایل بوکس بایستیم، پای عقبمون یکم بیشتر میرفت عقب و پای جلومونم توی حالت 45 درجه قرار میگرفت، به این حالت میشد. اما این گارد یک ایراد داره، اونم اینه که طراحی شده برای مبارزه با یک نفر. توی بیشتر سبک‌ها اینطوریه که گاردشون برای مبارزه با یک نفر طراحی شده. ما میخوایم گاردمون جوری باشه که بتونیم عملکرد بهتری توی تمام اون حالا دامنه‌ای که جلوی ما قرار داره داشته باشیم. خب
میخوایم بریم سراغ حالت دستا. حالت پاها رو بگیر رضا. حالت دست هامون به چه شکله؟ اول باید حالت بالا تنمون رو تنظیم بکنیم. ببینید زاویه‌ای که به بدنمون میدیم حدوداً 10 تا 15 درجه است. یکم مایلیم به سمت پایی که 45 درجه است. یکم بیشتر از این نشه، چون اگر بخوایم کاملا 45 بایستیم برای مبارزه با یک نفر کاربردی باشه، ولی همونطور که گفتم ما میخوایم برای درگیر شدن با چند نفر هم آماده باشیم. توی درگیری با چند نفر هم بهترین عملکرد رو داشته باشیم. پس بالا تنمون 10 الی 15 درجه به سمت پایی که 45 درجه است مایل میشه. حالا آرنج ها رو به بدن میچسبونید به این حالت. حالا دست ها رو مستقیم جمع میکنید به سمت بالا. یکم آرنج ها رو میارید تو، یکم ها ببینید از بغل خودم اجرا میکنم که ببینید چقدر جمع میشه. دست ها اینطوری جمع شد، ببینید یکم 3-4 سانت 5 سانت نهایتا. اینجوری نیست که بکشم بندازم داخل اینطوری بشه، یه 4-5 سانت میاد داخل. به این حالت قرار بگیره. خب وقتی این کار رو انجام دادیم، حالا یکم شونه هامون رو میبریم بالا. وقتی شونه هامون رو آوردیم بالا، یکم چونمون رو میدیم به سمت پایین، دستامون رو مشت میکنیم. دست عقب، دستی که موافق پای عقب هست، عقب‌تر قرار میگیره وقتی ما 10-15 درجه به بدنمون زاویه بدیم. حالا دست عقب کنار فکمون قرار میگیره. حالا یا دست راستمون یا دست چپ. دست دیگرمون که موافق پای جلومون در حالت گارد هست، حدوداً 1 وجب با فکمون فاصله داره، یعنی این حدود است. حالا اینجا شما باید همونطور که گفتم چونتون پایین باشه، شونهاتون یکم بالا، برای اینکه اگر ضربه اومد بتونه جلوی ضربه رو بگیره. شونتون و فکتون هم پایین باشه که پشت شونتون قایم بشه و احتمال ضربه خوردنش کمتر باشه، چون ضربه به فک باعث کاملا از کار افتادن شما میشه. حالا شونمون یکم پایینه ولی نگاهمون به روبروه. پس شد به این حالت از بغل میگیرم توی این زاویه. ببینید پاها بنزه عرضشون باز شد، بنزه عرضشون پای قویم رفت عقب، پای عقبم توی 45 درجه، بالا تنم 10 الی 15 درجه چرخید به سمت پای 45 درجه عقبم. دستام از ناحیه آرنج جمع شد، آرنجام رو 5 سانت آوردم داخل. حالا 3-4 سانت هم بیشتر بشه عیبی نداره. آوردم داخل، سرشونه‌هام رو بردم بالا، یکم چونه رو میدم پایین، نگام به روبروه و نگام مستقیمه. نگام اینجوری توی زاویه نیست، نگام مستقیمه. چونم یکم پایینه برای اینکه بتونم بهتر ازش محافظت کنم. شونه‌هام برای همین بالاست. حالا ممکنه شما ببینید یک سری بوکسورها، یک سری از رزمیکارها که گاردشون متفاوته. شما وقتی یاد گرفتین این گارد استاندارد، گارد پای است. شما وقتی یاد گرفتی، حرفه‌ای شدی که توی شرایط اضطراری سری تونستی شونه‌هات رو بیاری بالا و فکت رو ببری داخل و پوشش بدی، عیبی نداره مثلا توی حالت‌های مختلف دستت پایین باشه و سری بری توی این حالت. پس در ابتدا باید دقیقاً همینطوری یاد بگیری. چونه میره پایین، شونه‌ها بالا. به این حالت حالا دستام رو مشت میکنم. ببینید 4 انگشت از وسط جمع میشه، بعد 4 انگشت جمع میشه کف دست، بعد انگشت شست جمع میشه و میاد کنار 4 انگشت. به این حالت این میشه یک مشت. حالا دستام اینجا مشت میشن. دستی که موافق پای عقبم هست توی گارد میاد کنار فکم. دست دیگرم که مشت شده ببینید حدوداً 1 وجب با چونم فاصله داره. به این حالت قرار میگیریم. به این حالت. خب ببینید از نمای روبرو به این حالت. اینجا اشتباهاتی که ممکنه رخ بده رو بهتون میگم. اولیش اینه که سر رو اینطوری میکنن، میخوان چونه رو بیارن پایین. چونتون باید همینجا بره به سمت پایین. حالا این دست جلوتون که گفتم یکم فاصله داره، حدوداً 1 وجب. اگر کمتر بشه عیبی نداره، یه خورده. اگر یکم هم بیشتر بشه عیبی نداره. این ایراد نیست. ایراد بعدی اینه که دست ها رو به این حالت جمع میکنن برای اینکه میترسن ضربه بخوره توی شکمشون. اینطوری پهلوها بیشتر آسیب میبینه و شما هم نمیتونید خوب ضربه بزنید. پس به حالت دستام توجه بکنید. تو همون حالتی که گفتم قرارش بدید. حالت دست ها باید با هم دیگه عدد 11 رو تشکیل بده. عدد 8 نشه. به این حالت نشه، یا اینطوری هم باز نشه. اینم 11 است ولی بازه. باید همون جایی که بهتون گفتم باشه. به این حالت. خب چونه پایین، نگاه رو برو. حالا توی تمرینتون باید هر بار این گارد رو بگیرید. ازتون میخوام که دستتون رو کاملا بندازید و بین پاهاتون فاصله رو به هم بریزید. دوباره از اول
استقلالتون رو تنظیم بکنید و دستاتون هم بیارید بالا و گاردتون رو بگیرید به این حالت. خب حالا گفتم که این گارد برای اینه که ما بتونیم ضربه‌های بهتری بزنیم، برای اینکه نقاط حساسمون رو بتونیم بهتر پوشش بدیم، تمام نقاط بدنمون به خصوص نقاط حساس. خب حالا رضا گارد بگیر. ببینید من مشت میبرم، وقتی گارد داشته باشه چقدر خوب میتونه دفاع کنه. من مشت میبرم میتونه دفاع بکنه، من پا میبرم میتونه خوب دفاع بکنه. وقتی بخواد به من ضربه بزنه میتونه ضربه سنگین بزنه، وقتی من هولش بدم میتونه بهتر مقاومت بکنه و همه عملکرداش بهتر میشه. ببینید من اگر بخوام کبدش رو بزنم یکم یا آرنجش رو میاره پایین، حالا چند حالت دفاعی داره، یا با بدنش میاد، بستگی داره. به هر حال هر نقطه از بدنش رو که بخوام بزنم بهتر میتونه ازش دفاع بکنه و خیلی سخت‌تر میشه از کار انداختنش. خواستم که به خوبی درک بکنید اهمیت گارد رو. یک اشتباه توی گارد خیلی وقتها ممکنه باعث از کار افتادن یک فایتر بشه، یک شخص بشه توی خیابون. به همه موارد توجه بکنید تا یک گارد عالی داشته باشید. این گارد استانداردمونه. حالا از توی این حالت زمانهایی که ما میخوایم نفوذ کنیم، زمانهایی که چند نفر میریزن سرمون، زمانهایی که احتمال ضربه به سر و صورتمون بیشتره، مثلا توی حمله کردن احتمال میدیم که ممکنه به سر و صورتمون ضربه بخوره، چون ضربه به سر بیشتر باعث از کار افتادن میشه تا ضربه به نقاط میان تنه. حالا ضربه به نقاط میان تنه میتونه یک فرد رو از کار بندازه، اما کار هر کسی نیست و هر شخصی هم میان تنه قوی نداره. خب توی این زمانهایی که گفتم وقتی میخوایم نفوذ کنیم، وقتی میخوایم دفاع بهتری داشته باشیم، این دستامون از اینجا میان بالا پیش چشمامون، پیش پیشانیمون، میشه هدگارد. اون گارد استانداردمونه میشه هدگارد. دستامون میاد بالا، همون حالت یازه یکم جمع‌تر و به این حالت قرار میگیره. دستامون مشت به این حالت. حالا بعدا که کار کردید، حرفه‌ای شدید، میتونستید سریع ضربه بزنید، مثلا دستتون هم صاف باشه میتونید سریع تبدیل کنید ضربه بزنید، دیگه میتونید با دست باز این کار رو انجام بدید به این حالت. پس اینم شد هدگارد. اینم تمرین بکنید. از توی این حالت بیاید روی این حالت برگردید. از توی این حالت بیاید روی حالت هدگارد برگردید روی گارد استانداردتون. دوباره و هی تکرار بکنید، هی گاردتون رو کامل بندازید، دوباره اجرا بکنید، کاملا مسلط بشید و توی ذهنتون جا بیفته، بتونید خیلی سریع انجامش بدید. تا وقتی خوب یاد گرفتید، حرفه‌ای شدید، میتونید مثل کلی از قهرمان‌های بزرگ، کلی از اساتید بزرگ توی گاردتون تغییراتی ایجاد بکنید با توجه به تجربتون، با توجه به حالا مهارتی که به دست آوردید و این برای شروع کار شماست. مورد بعدی که میخوام بهتون آموزش بدم و باید روش تمرین بکنید فنر زدنه. به بغل وایسا رضا که به خوبی ببینن. حالت گارد رو بگیرید و بدنتون رو تا جایی که میتونید، اول دستاتون رو بندازید و تمرین بکنید که تمرکزتون روی فنر زدن باشه. تا جایی که میتونید بدنتون رو بکشید بالا، بیاید روی پنجه‌ها و برگردید پایین. ببینید برگشتن پایینتون اینجوری نباید باشه که بخواید ته پاتون رو بکوبید به زمین. باید سریع بیاید پایین، کل ته پاتون رو بذارید زمین، ولی ضربه این نباشه. اون آخر مسیر باید یه خورده کنترل کنید. حالا توی این فنر زدن باید کل بدنتون لخت باشه، باید نرم باشه، شل باشه. ببینید به این حالت باید اینقدر بدنتون رو شل بگیره که کاملا بدنتون حرکت بکنه وقتی دارید فنر میزنید. تا جایی که میتونید هم برید بالا. ببینید از بغل به این حالت. وقتی پای مخالفم باشه باز به همین حالت کامل میاید بالا و میرید پایین. کار باعث میشه که توی تمرینات بعدیمون، توی حالا اجرای ضربه ها، توی جابجا شدن ها خیلی بهتر بتونید عمل بکنید. توی انتقال نیرو بتونید بهتر عمل بکنید، توی رقص پا بتونید بهتر عمل بکنید، توی جابجا شدن بتونید بهتر عمل بکنید. پس خیلی مهمه. این تمرین هم سعی کنید زیاد انجامش بدید. مثلا یه ربع روی گاردتون تمرین کنید، هی گاردتون رو بندازید، دوباره گارد بگیرید، مثلا یا حالا 20 دقیقه، بعد یه ربع تا 20 دقیقه روی فنر زدن کار بکنید و بعد یه ربع تا 20 دقیقه روی انتقال وزن که در ادامه بهتون میگم کار بکنید. پس فنر زدن شد به این شکل.
حالا اگر روی گاردم اول براتون سخت بود، ساده بایستید و نرفزید. به این حال. به نکته‌ای هم که گفتم توجه کنید، ته پاتون رو زمین نزنید. حالا بعد از اینکه توی حالت ساده تونستید بزنید، دستتون پایین بود، بعد گاردتون رو بگیرید و روی این حالت بزنید. گاردتون نباید به هم بریزه، سعی کنید که به بهترین حالت حفظش کنید. خب بعد از فنر زدن گفتم که میریم سراغ انتقال نیرو. میخوام گاردتون رو بگیرید به این حالت و وزنتون رو انتقال بدید کاملا روی پای جلو و کاملا روی پای عقب. لگن منو ببینید، من اینجوری نمیرم و برگردم. کل بالا تنه باید بره روی پای جلو و برگرده روی پای عقب. اگر اول براتون سخت بود، ببینید مثلا من الان اینجام وسطم، وزنم روی دو تا پام تقسیم شده. با پای عقبم بدنمو میارم بالا، میندازمش روی پای جلو. حالا پاشنه پای جلومو بلند میکنم، وزنمو میارم بالا و میندازم روی پای عقب. در ابتدا میتونید به این شکل کار بکنید. دستتون هم پایین باشه که بتونید تمرکزتون رو بذارید روی انتقال نیرو. این انتقال نیرو خیلی مهمه. حالا توی جابجا شدنمون، توی ضربه زدنمون، توی دفاع کردنمون، توی ضد حمله زدنمون، توی همه چی، توی اجرای تکنیک ها کاربردی. پس خیلی روش وقت بذارید، حتما با دقت. میدونم در ابتدا ممکنه براتون حوصله سربر باشه، براتون سخت باشه، ولی انجام بدید که بتونید با سرعت عالی اجراش بکنید. خب ببینید، پس اول شد به این شکل اگر براتون سخت بود. بعدش گاردتون هم بگیرید و باهاش اجرا بکنید. به این بعدم توی یه خط میره برمیگرد. بعدش که مسلط‌تر شدید، به این حالت ببینید که روونتر این کار رو انجام میدیم. دیگه اینطوری نمیایم روی مثلا یکی از پاهامون بالا بعد خودمون رو بندازیم روی پای جلو. دیگه خیلی نرم میریم روی پای جلو و برمیگردیم. کل وزنمون میره روی پای جلو و کل وزنمون میاد روی پای عقب. به این حالت. خب توی این انتقال وزن اگر یکم پای جلوتون بیشتر خم شد وقتی اومدید، ایرادی نداره، طبیعیه. وقتی اومدید عقبم که دیگه پاتون صافه. پس به این موضوع هم اگر برخوردید ایرادی نداره. حالا یه مقدار که با این بلند کردن پاشنه کار کردید، به این حالت وقتی میایم عقب پاشنه پای جلو بلند میشه، وقتی میریم جلو پاشنه پای عقب بلند میشه. حالا توی این حالت سعی کنید که بدون اینکه پاتون زیادم بلند بشه این انتقال نیرو رو انجام بدید. ببینید فقط با حرکت دادن بالا تنه و یکم تغییر حالت پاها میایم روی پای جلو، میریم روی پای عقب. به این حالت بعد اول دستاتون رو بندازید و اجرا بکنید و بعدش دستاتون رو روی حالت گارد بگیرید و به این حالت اجرا بکنید. یکم بلند شه پاشنه پاتون ایرادی نداره. ببینید بالا تنه من کامل اومده جلو، اینجوری نیست. بالا تنه من کامل جلو هست. میتونید از خودتون فیلم بگیرید ببینید که دارید چجوری اجرا میکنید. دارید اینجوری میرید یا با کل بدن. این درسته، با کل بدن. حالا این سه تا رو تمرین بکنید: گارد، فنر زدن و انتقال وزن. بعد به اینا که مسلط شدید، کاملا عالی میتونستید انجامشون بدید. بیایید سراغ قسمت‌های بعدی و چیزای جدید رو یاد بگیرید و اونا رو هم تمرین بکنید. دیگه اینا رو وقتی یاد گرفتید نمیخواد هر کدوم رو مثلا یک رو 20 دقیقه تکرارشون بکنید. هر کدوم رو 2-3 دقیقه میزنید و بعد میایید سراغ ضربه ها، سراغ تکنیک ها که در ادامه خودم راهنماییتون میکنم. فعلا وقت بذارید روی اینها زیاد تکرارشون بکنید که مسلط بشید. اینا پایه کارمون هستن، خیلی مهمن، خیلی اهمیت دارن. باید عالی یاد بگیرید و بهشون مسلط بشید. رضا وایس گاردگیر روبروی من. حالا میخوام بهتون این فنر زدن رو مثلا یکی از کاربرداش رو بگم. فنر زدن رو که شما کار بکنید وقتی میخواید سریع جابجا بشید، البته هم فنر زدن هم انتقال وزن، وقتی که این دوتا رو با هم کار بکنید توی انتقال نیرو میتونید خیلی سریعتر عمل بکنید. وقتی میخواید ضربه بزنید خیلی
سریعتر، هم روی سینه پاتون میتونید حرکت بکنید، خیلی میتونید تیز حرکت بکنید و هم این که میتونید وزنتون رو با ضربتون بیارید جلو که بتونید یه ضربه سنگین رو اجرا بکنید. توی رقص پا کردن ها، توی سری جابجا شدن و اینا خیلی تأثیر گذارن این تمرین ها. من میتونم وقتی مثلا با رضا درگیر شدم خیلی سریع جابجا بشم که اون اصلا نتونه فرصت بکنه به من ضربه بزنه، یا ضربه‌ای که میزنه میخوام مثلا ضربه پا که مثلا میزنه میتونم سریع جابجا بشم و دفاع بکنم. میتونم سریع دوباره بیا ضربه پا رو، میتونم سریع جابجا بشم ضربه بزنم، از دامنه ضربهش خارج بشم. این سریع جابجا شدن و این تیز جابجا شدن و با حفظ تعادل به انتقال وزن و فنر زدن نیاز داره تا بتونید عملکرد خیلی خوبی داشته باشید. حمایت یادت نره، جاوید باشی.